عنوان نویسی پایه اول و مهمترین پایه برای سئو کردن ویدیوهاتونه. پس باید یاد بگیری چجوری این عنوانه رو درست بنویسی و راجع به این صحبت کردم که چجوری با استفاده از هوش مصنوعی عنوانه رو خوب بنویسی و همین که چطوری با استفاده از تحقیق بر روی رقیب‌های خودت بتونی این عنوان نویسی رو درست انجام بدی. درست مثل این ویدیو من که راجع به چت جی پی تی 4o هستش که خیلی سریع رشد اومد بالا، یا حتی مثل این ویدیو دانشپذیر من که راجع به هششی نوشته بود و واقعا توی اولین کار خودش انقدر رشد کرد و اومد بالا. بچه این قدرت واقعی تحقیق روی رقیب‌های خود شماست. پس اینو یاد بگیریم و حتما انجامش بدیم، چون خیلی میتونه اینجا به ما کمکی خیلی خوبی برسونه واسه رشد سریع ما توی یوتیوب. پس سوال اصلی اینجاست که آقا ما باید چجوری تحقیقات رو انجام بدیم. من قبلا راجع بهش صحبت کردم با اینکه واسه خیلیاتون سوال پیش اومد که چجوری باید این کارو انجام بدیم و حتی اینکه آقا بازم به صورت کلی میخواین انجام بدین، بازم قدم رو درست به درست نفهمیدین، میخوام الان این کارو یک بار دیگه انجام بدم و قشنگ متوجه بشین قدم به قدم من چیکار میکنم برای ویدیوی خودم که رشد سریعی رو اینطوری داشته باشه، که هم خودم که هم دانشپذیرای خودم چجوری این کارو انجام میدن که بتونن سریعتر اینطوری رشد بکنن. سلام، من بنانم، به این کانال خوش اومدید. خیلی برای اولین بار جذابه که وقتی ویدیوتون رو منتشر میکنین ببینید که تو چند دقیقه اول یا چند ساعت اول رو به رشد خیلی خوبی رسه و بازدید خیلی خوبی رو گرفته. که ما راجع به این صحبت کردم که چجوری اصلا باید این توجه رو بگیم که هم راجع به تامنیل صحبت کردم، هم راجع به عنوان صحبت کردم و ویدیو قبلی من حتما برین ببینین. ولی الان بازم به صورت خیلی کاملتر میخوام بهتون اینو نشون بدم که چجوری هم من هم افراد حرفه‌ای دیگه با استفاده از عنوان نویسی مناسب خیلی سریعتر ویدیوهاشون رشد پیدا میکنن. و هممون فکر می‌کنیم آقا این کار چقدر مثلا ممکنه سخت باشه، این آدما چیزایی بلده که ما بلد نیستیم، شاید اصلا میرن پول میدن که آقا تبلیغات میکنن، مارکتینگ میکنن. بچه‌ها خیلی هاشون خیلی به صورت خیلی کوچیک ممکنه برن پول بدن واسه تبلیغات یا یک کمپین ایجاد بکنن که همه بازدیدکننده رو از جاهای دیگه وارد بکنن و ویدیوهاشون رو ببینن. اما افراد دیگه که این پولو ندارن و خیلی راحت یک ویدیویی رو به صورت ساده میذارن و اینقدر بازدید میخوره، چه اتفاقی میفته؟ یک تامنیلشه و دوم عنوانشه. شما حالا فکر کنید که بهترین تامنیل هم گذاشتی، اگه به چشم بازدید کننده‌ای که ما میخوایم نرسه اون ویدیو و اون تامنیلی که درست خب به هیچ دردی نمیخوره. برای اینکه بتونید عنوان درست بنویسید باید ببینید که بازدید کننده های اون ویدیو در کجا هستن. یعنی بریم توی ویدیوهای آدمای دیگه ببینیم که سلیقه این آدما چه شکلیه، به چی دقت میکنن، چه جوری این آدما به چه عنوانهایی توجه میکنن. برای همینه که ما میریم رقیب‌های خودمون رو مطالعه میکنیم و تحقیق میکنیم روی ویدیوهای اونا. پس بریم سراغ مانیتور که بهتر بهتون نشون بدم. وارد وبسایت یوتیوب میشیم. همین الان خب مثلا یکی از ویدیوهای همکاران خودم متاکست میتونید برید کانالش رو پیدا بکنین. دقیقاً داره توی همین بحثا داره طبق همون چیزی که من بهش آموزش دادم داره میره جلو و عالی داره رشد پیدا میکنه و واقعاً جذاب هستش ویدیوهاش. حالا مثلا ما یک موضوعی رو باید انتخاب بکنیم و میخوایم راجع بهش تحقیق بکنیم. مثلا ما یک موضوعی که میتونیم انتخاب بکنیم، مثلا تو بحث داستان نویسی من قبلا یک ویدیو رو گذاشتم، میخوام همون موضوع رو برم جلو. مثلا مینویسیم داستان های ترسناک. حالا شما ممکن موضوعات خیلی خاصی رو داشته باشید و شما میتونید همون موضوع رو پیگیری بکنید و برین داخلش و ازش ایده بگیرید. مثلا این داستان‌های طلسم خون برای حفاظت از انتقام اجنه. مثلا ما مثلا اجنه، من مثلا الان به ذهنم رسید که مثلا بریم سمت خوناشون، داستان‌های ترسناک مثلا خون آشام. الان هی تا جایی که میتونیم هی جزئی تر میشه، یعنی هی از آدمای دیگه، از ویدیو آدمای دیگه استفاده میکنیم. از این روانی لب گرفتیم. نایس. خب بادیگارد خونه‌شام همینطوری مثلا اینطوریه. اما بچه‌ها واسه کار تحقیق اول ما همینطوری که اینا رو داریم جستجو میکنیم از همینا استفاده نمیکنیم. از اینا بخواید استفاده کنید اینجا به دردمون نمیخوره. کاری که ما میکنیم میریم تو فیلتر، میریم بخش ویو کانت. ویو کانت که میذاریم این بخش فعال بشه و حد اکثر دیگه ما توی همون یک سال گذشته میخوایم باشیم، چون اینایی که 2 سال مثلا بودن به درد ما نمیخوره. خب بچه‌ها تا اینجا صبر بکنید. من توی این کانال راجع به آموزش‌های تولید محتوا در یوتیوب و همینطور هوش مصنوعی و تولید محتوا با هوش مصنوعی، کسب و کار و درآمدهای مربوطه در اینترنت صحبت میکنم. اگه از این موضوع لذت میبرید، میدونید که این ویدیو به درتون میخوره، حتما سابسکرایب بکنید. توی 1 سال، 6 ماه، 3 ماه اینا مثلا ممکن به درد بخوره. مثلا داستانی رو درست کنید راجع به فرقه و مپایرهای شیطان پرست.
مثلا چیزی که مربوط به خونه‌شام باشه، مثلا خونه‌شام مثلا به شیطان پرست مثلا ربط میگه، آقا مثلا از این بخشا ایجاد شده. بیا مثلا یه چیزی توی اگه راجع به هر داستانی میتونه باشه. شما ممکن از راجع به داستان نویسی، شما ممکن اصلا راجع به روانشناسی باشه، مثلا بنویسید مثلا روانشناسی فیلتر ویو کاونت و ویو کاونت که زدین حتما بچه‌ها بیارینش روی دیسکر یا پوینتر، حتما با این بخشش رو فعال بکنید. خب فقط مردها ببینن. نایس. حالا مثلا میگم اینا چیز، مثلا تو بخش روانشناسی این چیزایی هستش که مردم خیلی بیشتر توجه میکنن. حالا شما مثلا میتونید روانشناسی مثلا تو بخش سکس مثلا، یا نمیدونم مثلا روانشناسی مثلا توی ترید یا بازار کار، یا نمیدونم مثلا روانشناسی کارما، مثلا کارما روانشناسی داستایوفسکی، یا دروغین مثلا چگونگی دروغین، یا روانشناسی دروغگویان. چون میگه از این اسما بچه اگه استفاده بکنید، از این کلمات خوب استفاده کنید، میتونید مثلا به داستان‌های دیگه برسید. چون بالاخره توی سئو باید این کلمات توی عنوان‌ها باشه. شما می‌تونید نوشته ها رو بازنویسی بکنید به اون شکلی که می‌خواید. اینم حتما بچه دقت بکنید. مثلا اکثر مردها رابطه رو دوست دارن، چون من که دوست ندارم، اما مثلا مشکلات مقعدی، مثلا مشکلات مردان در مثلا مردها و مشکلات مقعدی یا هر چیز دیگه که اون مثلا ممکن مربوط به پزشکی هم حتی باشه. و بچه همین طوری تحقیقات مختلف الان میاد. میگم الان اصلا آموزشمون یه ذره عجیب غریب شد، اما خب قشنگ میبینی که مردم به چی توجه میکنن. شما این وقتی اینا رو میبینید، در از تو این لیست میبینی که مردم دارن به چی توجه میکنن و این چیزی هستش که واقعا جلو چشم مردمه و شما میتونید بهش توجه بکنید. مثلا نوشته روانشناسی افراد شرور راجع از طرف خود جردن پیترسون هستش و شما میتونید از همه این اسما استفاده بکنید، چون اینا داره رشد خیلی خوبی میکنه. چیزی که ما فهمیدیم اینکه آقا الان عنوان نویسیشون رو ازشون یاد بگیریم، ببینیم چه کلماتی رو استفاده میکنن. این یک. و دو، من از اکستنشن خب ویدیو کیو و تیوبالی دارم استفاده میکنم که بتونم تگ هاشون رو هم ببینم. و میدونید چیکار میکنم؟ وقتی که همون عنوان ها رو بازنویسی کردم توی ویدیوهای خودم، یعنی تو بخش همون عنوان ویدیو که وقتی میخوام آپلودش بکنم، من تگ هاشو هم در ویدیو خودم استفاده میکنم. اینم حتما بچه‌ها یادتون باشه. این بخش تو تکا به ما خیلی کمک میکنه که توی سئو سریعتر رشد بکنیم و جلوی چشم مردم باشیم و همین کارا باعث میشه که توی سئو و سریعتر رشد بکنیم و وایرال بشه ویدیو هامون. پس حتما بچه‌ها از این روش خیلی خوب استفاده بکنید تو همه ویدیوهاتون. قول میدم که واقعا خوب رشد پیدا میکنید. خب بچه‌ها، امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه و بچه‌ها حتما از این ویدیو استفاده بکنید. خیلی به دردتون میخوره. تو هر موضوعی که هستین، تو هر صنعتی که دارین ویدیو درست میکنین، این روش سریع‌ترین روش هستش واسه رشدتون. حالا من تا همینجا راجع به سئو کردن ویدیو با استفاده از ویدیو رقیب‌ها صحبت کردم. حالا بحث راحتی سئو کردن هم هستش که ما بتونیم از هوش مصنوعی برای ویدیوهامون، برای سئو کردن ویدیوهامون استفاده بکنیم. برای اینکه یاد بگیرید چجوری از هوش مصنوعی استفاده بکنید برای سئو کردن و همینطور با این روش که الان بهتون گفتم ترکیب بکنید، این ویدیویی که اینجا گذاشتم رو حتما ببینید.